سلام، بازم خوش آمدید به چینل مهجور. من محمد مهجور. در ویدیو امروزی اکونت بینانس براتون معرفی میکنم. یک معرفی بسیار کوتاه و خرد براتون معرفی میکنم که چگونه میتونن بخرین بفروشین و چه گزینه ها داره. در ویدیو اینده براتون میگم که کدام کریپتو رو بخرین، کدام کوین ها رو بخرین، از کجا بخرین، کوین نو که میسته تمامش پیش میبرم. لیکن در ویدیو امروزی فقط بینانس براتون معرفی میکنم، براتون میگم که چگونه میتونن بخرین و بفروشین. درسته؟ ببینید اکانت بینانس است، میره باز میکنم. در اینجا ببینین در پایین سه گزینه است. گزینه اولی از که است که فعلا سه تا خط که است، نه پایین شما ببینین سه تا خط است. سر از که کلیک کنین نمی سفارتان میاد. بغل از که است یعنی وسطی که است علامه تیرکا که داره، تیر طرف دست چپ و راست که علامه کرده، بالای دیگه کلیک کنین شما. در اینجا شما سه گزینه می داشته باشین: بای، سیل، کانورت. درست؟ سر گزینه بای اگه کلیک کنین شما میخرین، سر گزینه سل کلیک کنین میفروشین و سر گزینه کانورت کلیک کنین یک کوین بعد دیگه کوین کانورت میتونین. اگر ما سر گزینه بای کلیک کنم ببینین در اینجا کوین شما میبینین کدام کوین شما میخرین. اگر نامش نوشته میکنین پس اینجا نامش نوشته میکنین. صحیح؟ مثلا فعلا ما بگیم شیبا، ببخشید شیبا. ببینین شیبا اینو کوین میایه. هر کوینی که شما خواسته باشین در اینجا شما یا سرچش میکنین یا نامش مثلا بیم بی اوکی میکنین. بعد از او پیسیش میگه براتون که شما چقدر میخواین بخرید. در اینجا پیسیش نوشته میکنین 15 یورو، چون ما اکانتم در یوروست، 50 یورو، 100 هر چقدر که خواسته باشین. در پایین براتون گفته که شما تا چقدر خرید میتونین. و اگر میگین که با یورو نمیخرم کوین انتخاب میکنین بیم بی، بس این علامه بغل دست راست که شما بزنین تبدیل با بیم بی میشه. میگه یک بیم بی من میخرم. ببینین این رقم فرض کنیم من 20 میگم اوکی میکنم 20 بیم بی میشه. و اگر در یورو بگم من میگم مثلا 50 یورو رو من میخوام بخرم، بای میکنین. وقتی که بای بگوین در اینجا براتون دو گزینه میاد. یکی براتون میگه که شما بالای چی میخواین رو بخرین، یعنی از ویزا کارت اگه بخرین که ماستر کارت، ویزا کارت یعنی دبیت کارت باشه، پیوت کارت، از اون شما میتونین بخرین. و از کش بالانس، کش بالانس چی است گورم براتون میگم. امیل براتون میگم، پس براتون میگم کش بالانس است. وقتی که شما در کش بالانس تان از طریق وگما یعنی سیپا ترانسفر از اکانت بانکی تان شما میتونین در این اکانت پیسه روان کنین. یک کش بالانس اگه براتون بگم یک بانک است در بینانس، در اینمی اپلیکیشن بینانس یک بانک است برای شما که اگر در این بانک پیسه تان باشه ای بالا پایین نمیره. کریپتوکرنسی اگه بالا بره پایین بیای پیسه شما بالا پایین نمیره. یک بانک است، شما از این پیسه میتونین بخرین بفروشین. یعنی اگر شما کوین تان بفروشین پیسه تان در کش بالانس میاد. این بانک بینانس است. از اینجا با شما میتونید در کارت بانکی تان ترانسفر کنین. و اگر شما دیپوزیت میکنین پیسه را، یعنی در این اکانت تان پیسه میندازین یا از طریق ویزا کارت تان، ماستر کارت یا از طریق ترانسفر بانکی تان هم پیسه تان در کش بالانس میه و از اینجا شما باز دوباره میتونین که بخرین. درسته؟ پس اینجا شما دو گزینه دارین که از کدام شما میخواین پیسه پرداخت کنین. ببینید در کش بالانس مرا میگه پیسه تک مارک نمیشه چون میگه قدر بالانس من ندارم و برای ما که از پیوت کارت گفته که از طریق کارت ما میتونیم پیسه را باید پرداخت کنیم. درست؟ از اینجا شما میتونین بخرین. یک گزینه‌اش انتخاب میکنین. نرمالش که می باشه ما که میخرم چون از ما پیسه ما همیشه در کش بالانس می باشه. فعلا که ما خریداری کردیم در کش بالانس ما پول ندارم، ما از کش بالانس میخرم. کش بالانس بسیار خوب است. شما از اکانت بانکی تان پیسه را در کش بالانس یعنی در این اکانت بانکیه که اگر براتون بگم اکانت بانکی، اگر شما در این کش بالانس که بانک بینانس است اگر شما در این پیسه تان ترانسفر کنین از اینجا اگر شما بخرین و بفروشین بسیار تکسش کم است، بسیار زیاد تکسش کم است. یعنی در 100 در تقریبا در 1000 یورو 80 سانتیم تکسش است. و اگر از کارت بانکی شما بخرین باز 8 یورو اینم قدر میآید. پس در اینجا فعلا این کش بالانس تک مارک نمیشه چون ما درش پیسه ندارم و برای ما پیوت کارت گفته که از طریق ویزا کارت ماستر کارت ما میتونم بخرم. درست؟ از اینجا میبره گزینه دومیش که از سل است. وقتی شما برای سل کلیک میکنین در اینجا هر کوینی که شما داشته باشین شما میتونین او را بفروشین. درسته؟ هر کوینی که داشته، مثلا من دوج کوین انتخاب میکنم. دوج کوین من انتخاب میکنم، مثلا من میگم که برای من 20 دانه دوج کوین بفروشین. درست؟ وقتی ما بالای کلیک کنم اینجا ببینین مکس اگه بگین کل دوجتان مفته. اگه داشته باشین کل دوج اینجا مفته، اگه نداشته باشین پس نمفته. درسته؟ ببینین این روز مکس این رقم. مثلا در اینجا ما میگم 20 دانه دوج کوین ما دارم میخوام بفروشم. گزینه سل میذارم
این بر ما فروخته میشه. وقتی که فروخته شد پیسش در کجا میاد؟ پیسش در مو اکانت کش بلنس میاد، نه در همین اکانت بانکی بایننس میاد که از اونجا باز ما میتونم اون رو در اکانت بانکی اصلی ما اکانت بانکی ما ترانسفر کنم. ما دوباره میتونم که سر از اون بخرم میتونم از اون بخرم. گزینه سومیش که است این گزینه که است کانورت است که در اینجا شما یک کوین به دیگه کوین کانورت میکنین. فعلا BTC کوین که شما میخواین از یک کوین به دیگه کوین کانورت کنین. من مثلا میخوایم در اینجا که ایتریوم کانورت کنم به بیت کوین. پس اینجا که بیاین فرام ایتریوم انتخاب کردیم تو، یعنی در کدامش میخواین کانورت کنین. من میگم BNB، در BNB میخوایم کانورت کنم. پس بالای ایتریوم آمد، پایینی BNB آمد. در اینجا ماکس میزنین، هر چقدر که شما داشته باشین براتان میایه. اگه ماکس بخواین کانورت کنین، اگه کمش بخواین کانورت کنین، پس شما مثلا 2 ایتریوم دارین، 3 ایتریوم دارین یا 0.2 مثلا هر چقدر شما میتونین که از یک کوین به دیگه کوین کانورت کنین. درست؟ و یکی از گزینه سیومی که از در پایینی آخری طرف دسترسی والتتان است. بالای والت اگر شما کلیک کنین، در اینجا شما دو گزینه رو میبینین، ویدرا دیپوزیت. ویدرا اگر شما پول داشته باشین او رو شما میتونین که ویدرا کنین، یعنی او رو شما میتونین که روانش کنین. پیسه داشته باشین، کوین داشته باشین، هر چیز که داشته باشین و دیپوزیت میندازین. اولی شان براتون دیپوزیت میگم. وقتی که ما بالای گزینه دیپوزیت کلیک کنم، در اینجا برای ما میگه شما چی رو میخواین دیپوزیت کنین. یعنی اگر پیش ما در یک والت دیگه کوین باشه و ما بخوایم دی بایننس روانش کنم، فرض کنم در تراست والت، ما در تراست والت کریپتو داشته باشم. درست؟ بالای کریپتو کلیک میکنم. مثلا ما در تراست والت انچ دارم، بالای انچ کلیک میکنم، این ادرس ما کپی میکنم و در تراست والت میرم. این می ادرس که ما کپی کردیم از تراست والتم دی انچ روان میکنم. درست؟ پس دیپوزیت که از دو رقم است. کریپتو را که شما انتخاب کنین، کریپتو را شما میتونین که از یک اکانت دیگه در یک اکانت بینانس تان شما کریپتو را روان کنین. اگر کدام در کوین بیس باشه، در میتاماسک باشه، در ترست والت شما کوین داشته باشین و میخواین که در بایننس روان کنین، پس در اینجا میاین در گزینه کریپتو از میاین هر کوین که شما داشته باشین اوکی میکنین. مثلا کوین است، اینجا کدش شیر میتونین، کپی میتونین، میرین در اونجا پیست میکنین و روان میکنین. درست؟ و اگر پیسه را میخواین شما در اینجا دیپوزیت کنین، پس بالای فیت که اینجا کلیک میکنین. مثلا میخوایم یورو را دیپوزیت کنم، گزینه پنجمی روسی را اوکی میکنم. در اینجا برای ما میگه ببینین دیپوزیت اگر از طریق بانک ترانسفر، یعنی که سپا ترانسفر میشه اولیش، اگه ما او کار کنیم که از طریق از مستقیما از اکانت بانکی ما دی پول روان کنیم، از ما هیچ فیس نمیگیره. اگه 1000 روپیه روان کنیم 1000 روپیه میاد، 200 روان کنیم 200 میاد، 20 روان کنیم 20 میاد. دومیش که از بانک کارت، ویزا کارت، ماستر کارت. یکی هست که از دی 1.8% فیس میگیره که از طریق بانک ویزا کارت روانش میکنی. یک گزینه دیگه که هست که فعلا ساسپند است ایدیال، اگه از طریق از دیپوزیت کنین 1.3 سنت فیسش هست. و اگه از ادوکاش اکانت بلنس اگه از طریق قضیه هم شما روان کنین فیس نمیگیرم. و استانا اکانت بلنس که هستی فقط برای وبسایت است میگندیش، یعنی شما در اینجا اگر بخواین در اکانتتان پیسه را دیپوزیت کنین، شما میتونین در اینجا دیپوزیت کنین. مثلا ما اکانت بانکی را کلیک میکنم، برای ما گزینه میایه و در این گزینه ما پیسه را میگم که چقدر پیسه را ما میخوایم در اینجا دیپوزیت کنم. درسته؟ در پایین اینجا ما پیسهش نوشته میکنم، هر چقدر که ما خواسته باشم. مثلا این من نوشته میکنم، کانتینیو میکنم، از ما دیتیل کارت ما میخوایم او را وارد میکنم، اوکی میکنم و پیسه دیپوزیت میشه. درست؟ گزینه دیگه که است ویدراست. ویدرا قسمی که اونجا دیپوزیت بود اینجا ویدراست. اگر شما پیسه داشته باشین از اینجا شما میتونین ویدرا کنین. مثلا سر رو ما کلیک میکنم، در دیپوزیت و ویدرا دوش یک چیز است. در دیپوزیت شما پیسه را میندازین و کریتوکرنسی را در اینجا اضافه میکنین، هم پیسه را میتونین اضافه کنین، هم کریتوکرنسی را اضافه میکنین. و در ویدرا شما دوباره روان میکنین، پیسه را میتونین در اکانت بانکی تان ترانسفر کنین، یعنی ویدرا کنین و کریپتو را. اگر ما یورو را انتخاب کنم، یورو برای ما در اینجا میگه که یورو در شما چی می در کدام شما میخواین که براتون یورو را ترانسفر کنین، این پیسه تان ترانسفر کنین. در اکانت بانکی تان مستقیما که سپا میگه 0.8% فیس میگیره. و اگر در ویزا کارت ماستر کارت روان کنم باز 1% فیس میگیره. درست؟ و گزینه مو را کلیک کنیم، در ادوکاش که از رایگان است فیس نمیگیره و دستانه اکانت بلنس هم که از 1% فیس میگیره. پس شما در اینجا که انتخاب میکنین، هر کدامش که شما انتخاب کنین، مثلا ما ویزا کارت انتخاب میکنم و در اینجا میگه پیسه تان در اکانت که چقدر پیسه باشه، مثلا 50 روپیه است. برای ما فعلا میگه پیسه ندارین تاش، او رو شما اوکی میکنن
ویدرا میشه، پیسه در ویزا کارتان میاد. درست؟ و اگر بخواین شما از این اکانت دیگه کریپتو روان کنین، پس بالای گزینه کریپتو کلیک میکنین. مثلا میخوایم در اینجا بی ام بی دارم، در اکانت دیگه روان کنم، بالای بی ام بی کلیک میکنم. در اینجا ادرسش پیست میکنم، در اینجا ادرسش ما پیست میکنم. در هر والتی که ما روان کنم، مثلا تراست والت میخوام روان کنم، از در تراست والت میرم، ادرس بی ام بی خودم میگیرم، در اینجا پیستش میکنم. در پایین سلکت نتورک، نورمال نتورکش خودش میاد. باز اگر شما بخواید چنج کنین، باز اینجا میتونین که چنجش کنین. درسته؟ از اینجا فیسش هم برات میگه که چقدر فیس میگیره. بعد از در اینجا ماکسیمم 1 اوکی میکنن، ویدراش میکنن و ترانسفر میشه در والت دیگه تان. درست؟ پس یک چیزی بود در بیننس که براتون گفتم، وقتی شما اکانت بیننس بسازین و بیان تو میباشن. لیکن در طرف دست چپ دو بالا پروفایل تان که ببینین، نمی نفرک واره که از بالا زیگه شما کلیک کنین، در اینجا خب بسیار چیزهای زیادی وجود داره. اما یک چیزی که در اینجا وجود داره وی است که شما نوشته شده بیننس لایت. فعلا در بیننس لایت هستیم. درست؟ اگر شما کلیک کنین یا علامه، شما مین در بیننس پرو. ای از بیننس پرو. باز در اینجا بسیار چیزهای زیادی وجود داره. ای پروز در لایت شما فقط میتونستین بخرین، بفروشین و ترانسفر کنین. چیز زیادی دیگه نمیتونستین و او خرید و فروش هم تا یک اندازه را بود. در اینجا شما بسیار کارهای زیاد را میتونین و اینجا شما مارکت است، ترید است، فیوچر است، والت است. ما اگر در مارکت بیام، در مارکت ببینین سپورت است، فیوچر است، زون است. ببینین اگر در ما در ترید بیام، در ترید که ببینم لیتر کانورت است که به مثلا پیشتر بردم گفتم کانورت، سپورت است، مارجن است، فت است، پی تو پیس، تمامی چیزهایی هست که در اینجا است. اگر ما در فیچر بیام، در فیچر ببینین کوین ام است، اپشن است، بتل است. در والت اگر ما بیایم، در والت ببینین یک چیز دیگه هم در اینجا وجود داره، ترانسفر است. ببینین دیپوزیت، ویدرا، ترانسفر، تمامی چیز است. پس در مورد بیننس پرو براتون در آینده ویدیو میسازم. بس بود ویدیو مکمل امروز که در این ویدیو فقط براتون بیننس لایت معرفی کردم که چگونه میتونن بخرین، بفروشین و کانورت کنین. در ویدیو آینده در مورد بیننس پرو براتون ویدیو میسازم که در بیننس پرو شما چی کارا میتونین و امکانش هست در مورد بیننس پرو 2-3 تا ویدیو بیاید، چون بیننس پرو که از بسیار چیز زیاد داره. در اونجا اردر است، استاپ لیمیت است، سی او سی اردر است، در اونجا فیوچر است، یعنی ترید فیوچر ترید است، زون است، لانچ پد است، سیوینگ است، استاکینگ است، بسیار چیز زیاد است. در یک ویدیو نمیشه که در بیننس پرو در مورد بیننس پرو براتون یک ویدیو بسازم. پس امکانش هست بیننس پرو در 3-4 ویدیو براتون مکمل براتون بسازم، در 3-4 ویدیو براتون تکمیلشان کنم. بعد براتون آهسته آهسته ویدیو میسازم که چگونه میتونن شما کوین بخرین، کدام کوین میتونن بخرین، کوینی که پیش از اینکه در بیننس بیای او رو شما از کجا میتونن بخرین، کوینایی که نو در بازار ریلیز میشه چگونه او رو میتونن بخرین، شما نسبت به پیسه‌تان کدام کوین باید بخرین، پیسه‌تان چقدر است باید کدام کوین بخرین، ترید چی رقم کنین. آهسته آهسته براتون ویدیو میسازم. پس این بود ویدیو مکمل امروزی. تا ویدیو آینده شما رو به خداوند پاک میسپارم. خداوند یار و مددگارتان.